چیزهای زیادی هست که مردها در مورد زنها نمیدونن. یکی از اون موارد نیاز زنها به نوازش شدنه که بهتره مردها راجبش اطلاعات به دست بیارن. توی این ویدیو نقاطی در بدن زنها که نیاز به نوازش دارن رو آوردیم. نقاطی از بدن که شاید فکرش رو هم نکنید. تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. زن به عنوان حساس ترین موجود خلقت مثل یک حریر لطیفه و اونجا مردها باید در مورد نیاز زن به نوازش بدونن خیلی ضروریه، برای اینکه کمک میکنه به حفظ رابطه و استحکام هرچه بیشتر روابط زناشویی. به همین دلیل توی این ویدیو به بیان نکاتی پیرامون اهمیت نوازش خانم‌ها میپردازیم. اگر از اون دسته مردهایی هستید که خیلی از رابطه زناشویی خودتون لذت نمیبرید، کمی به عقب‌تر برگردید و دلیلش رو در رفتار خودتون جویا بشید. آیا شما فقط به صرف ارضای میل جنسی خودتون به سمت همسرتون میرید؟ آیا مراحل عشق ورزی و عشق بازی رو با همسرتون به درستی انجام میدید؟ هیچ میدونید زنها برای اینکه در رخت خواب بهترین باشن باید آماده بشن و حس اونها از طریق نوازش کردن و ناز کردن برانگیخته میشه؟ اگه تونستید این حس رو در زنی زنده بکنید، مطمئن باشید که بهترین رابطه دنیا رو شما با اون خواهید داشت. نکته طلایی: زنها به طور معمول کمی دیرتر از مردها به اورگاسم و اوج لذت جنسی خودشون میرسن. پس این شما مردها هستید که باید با عشق ورزی قبل از نزدیکی میتونید این حس رو در اونها زنده بکنید تا تقریبا در فاصله نزدیک به همدیگه اوج لذت جنسی رو تجربه کنید. برای همدیگه توی رابطه وقت بذارید و سعی کنید نقاط حساس همدیگه رو شناسایی بکنید. کدوم قسمت از بدن زنها باید لمس و نوازش بشه؟ همین که یک مرد معاشقه رو با نوازش گوش و موها شروع میکنه، حس گرمایی رو تو وجود زن شعله ور میکنه که برای آغاز بهترین گزینه ممکنه. گوش و گردن. پشت گوش ها و نواحی گردن و زیر چانه یکی از نقاط حساس زن هاست که نوازش و بوسیدن این نقاط میتونه بسیار براشون لذت بخش باشه. عضله‌ای در اطراف گردن برای اتصال پایه جمجمه به سینه وجود داره که مملو از نقاط حساس هستش. پشت و بازوها. زنها همیشه به دنبال مردهایی هستن که حس امنیت و آرامش رو به اونها بدن. زمانی که مردی با بازوهای خودش یک زن رو در آغوش میگیره، یعنی به همسرش حس اطمینان و قدرت رو القا میکنه. توی این جور وقتها پشت همسرتون و بالای بازوهای اون رو به آرامی نوازش بکنید. شانه های اون رو کمی ماساژ بدید تا ریلکس بشه. دست ها و مچ دست. فشردن دست ها و مچ دست میتونه حس صمیمیت رو افزایش بده و برای هر دو طرف خوشایند باشه و در عین حال نیاز زن به نوازش رو تامین کنه. انگشتان دست و پا. نوازش انگشتان پا و به خصوص دست گرمای شدیدی به وجود میاره. برای شروع میتونید انگشتان همدیگر رو ماساژ بدید، اما کمی بعد حس آرامش و ریلکسی تبدیل به یک حس قوی جنسی میشه که مرحله به مرحله شما رو برای داشتن بهترین رابطه جنسی نزدیک میکنه. نوازش لب و دهان. لب‌ها بسیار حساس هستند و همینطور در ناحیه مثلثی صورت قرار دارند. اعصاب بسیار زیادی در اطراف این ناحیه وجود داره. جالبه بدونید که بوسیدن برای اولین بار منجر به آزاد شدن هورمون‌های دوپامین میشه که موجب تجربه احساس بسیار خوبی میشه و بوسیدن بعد از اولین بار موجب ترشح هورمون اکسیتوسین میشه که حس دوست داشتن و گرمای بیشتر رو ایجاد میکنه. داخل ران. یکی دیگه از نقاط حساس بدن زنها داخل ران هستش. این قسمت از بدن زنها قبل از رابطه جنسی میتونه اونها رو بسیار برانگیخته بکنه. چه نیازی باعث میشه تا یک زن بخواد توسط یک مرد لمس بشه؟ جالبه بدونید تمام زوجینی که نخستین بار
برای جذابیت همدیگه جذب همدیگه شدن، در ادامه بهتر میتونن رابطه عشق‌بازی خوبی برقرار بکنن. یک زن تا زمانی که یک مرد براش جذابیت داره که احترامش حفظ بشه. به عنوان مثال اگه مرد موجب ناامنی در زن بشه یا ضعف عاطفی داشته باشه، زن کم کم حس خودش رو از دست میده و کمتر توسط این مرد تحریک میشه و در نهایت از این رابطه بیرون میره. پس زنها توسط مردانی تحریک میشن که به اونها احترام بذارن و به طور جاه طلبانه با اونها رفتار نکنن. اگه مثل کوه پشت زن باشید و از اونها حمایت بکنید، بیشتر خواهید تونست یک زن رو تحریک بکنید. زمانی که زنها توی یک رابطه دو طرفه عاشقانه و گرم هستن، حتی یک بوسه ساده از گونه یا یک نوازش ساده حس زن رو برانگیخته میکنه و تمایل داره که با اون فرد رابطه برقرار بکنه. نیاز زنها به نوازش بعد از اتمام رابطه جنسی. اکثر مردها دارای حس قوی جنسی قبل از رابطه جنسی هستن و بلافاصله پس از اتمام آمیزش جنسی حس اونها فروکش میکنه و گاهن به طرف مقابلشون بیمیل میشن. اما برعکس زنها که بلافاصله بعد از اتمام مقاربت نیازمند محبت و نوازش بیشتری هستند. این دو عملکرد شاید بخشی از حس درونی زن و مرد باشه، اما اگه شما واقعاً عاشق اون زن باشید، با اتمام نزدیکی اون رو تنها نمیذارید و برای چند دقیقه هم که شده اون رو در آغوش بگیرید و نوازش کنید. این رفتار موجب افزایش حس اعتماد زن به مرد میشه. نیاز زنها به نوازش رو فراموش نکنید. اکثر مردها بصری هستند و اکثر زنها شنوایی هستند. مردها دوست دارن ببینن و زنها دوست دارن بشنون. پس تا میتونید در گوش همسرتون با آرامی از زیبایی های اون و جذابیت های اون بگید. گفتن همین نکات ریز موجب چند برابر شدن حس اون به شما میشه و میتونید به برقراری یک رابطه خوب و گرمتر بسیار کمک بکنه. فراموش نکنید پس از پایان نزدیکی حتما به همسرتون بگید ممنون بابت حس آرامشی که برای من به وجود آوردید. با این گفته به اون حرمت گذاشتید و باعث میشید روابط بعدیتون گرمتر باشه. بعضی از زنها از اینکه همسرشون تنها زمانی به سمت اونها میره که میخواد رابطه جنسی داشته باشه شاکی هستن و معتقدن این کار اونها رو دلسرد میکنه. نیاز زن به نوازش و محبت‌های جسمانی مانند در آغوش گرفتن، نیازی که اغلب توسط آقایون نادیده گرفته میشه. زنها به تماس جسمانی غیر از زمان نزدیکی نیازمندن. زنها از تماس جسمانی با همسرشون لذت میبرن، اما نه فقط در رخت خواب و هنگام نزدیکی. اونها به تماس جسمانی در مواقع غیر از نزدیکی هم نیازمندن. هنگامی که مردها فقط به منظور برقراری رابطه جنسی به سمت اونها میرن، آمادگی اون رو ندارن که با عشق و شور و حال و پذیرش تمام به اونها پاسخ بدن. قبل از اینکه جسم زن آمادگی پذیرش مرد رو داشته باشه، باید قبلش آماده شده باشه. هر بار مردی دست همسرش رو میگیره و موهاش رو نوازش میکنه یا در آغوشش میگیره، اون هم بی هیچ دلیل خاصی گویی بهش میگه دوستت دارم. این به راستی قلب و روح زنها رو پر از شادی و رضایت میکنه. در اینجا چند توصیه برای آقایون داریم. مرتکب اشتباه همه یا هیچ نشید. همه یا هیچ یه باور غلطه که به مرد میگه حق نداره آماده بشه مگه اینکه وقت این رو داشته باشه که تا آخرش بره. بنابراین از مردها در مواقعی که وقت ندارن از هر گونه تماس و محبت جسمانی دیگه خودداری میکنن، چرا که این کارها ممکنه اونها رو آماده بکنه و از اونجا که وقت ندارن تا به آخر برن پس ترجیح میدن هیچ کاری نکنن. اونها به طور ناخودآگاهانه به خودشون میگن ببین حالا که وقت ندارم ارضا بشم، چرا هم خودم رو اذیت بکنم هم زنم رو، و اینجوریه که نیاز خودشون و نیاز زنشون به نوازش رو نادیده میگیرن.
آقایون عزیز، سعی نکنید با رسیدن به ارضای کامل هرچه زودتر از شر احساسات لطیفه عاشقانه و انرژی جنسی خودتون خلاص بشید. اجازه بدید این انرژی کمی توی بدنتون ذخیره بشه. یاد بگیرید که چگونه اون رو در قلب خودتون بالا بکشید. خواهید دید که عشقتون نسبت به همسرتون افزایش پیدا خواهد کرد. بعد از اون وقتی که باهاش عشق ورزی میکنید به سطوح جدیدتری از لذت و شور و شعف جنسی خواهید رسید که در گذشته هرگز تصورش رو هم نمیکردید.